کی با کلامش اومده خیلی ممنون. با موبایلان البته ما کلام کار داریم. خدا شکر. اگه کتاب مقدساتون رو شما عزیزان آوردین، بریم به کتاب دوم پادشاهان باب 5. یک داستان بسیار زیبا از یک شخصیتی که من بی نهایت این داستان رو دوست دارم. مدت‌ها فکر می‌کردم که خداوند فیض بده که من یک روزی راجع به این شخصیت اینجا بتونم صحبت کنم و امروز مطمئنم که وقتش هستش. راستش یه پیام دیگه آماده کرده بودم، مثل همیشه روح القدس این رو عوض میکنه و من مطیع خداوند هستم. عزیزان میدونن من امروز میخواستم راجع به شکرگزاری صحبت کنم که قلب یک شخصی که شکرگزار هست، یک شخصی که عیسی مسیح رو میشناسه شکرگزار هست، چه قلبی هستش. ولی به طور زیبا خداوند این رو عوض کرد که امروز راجع به این شخصیت معروف در کتاب دوم پادشاه برای شما صحبت کنم. پس اگه همگی کلامتون رو باز کردین من برای شما قرائت میکنم. دوم پادشاهان باب 5 از آیه 1 تا آیه 19. و نعمان سردار لشکر پادشاه آرام، همین پادشاه سوریه، یعنی در نظر سرورش مردی بزرگ و محترم بود، زیرا خداوند به واسطه او پیروزی نصیب آرام کرده بود. نعمان سربازی دلاور بود اما جزام داشت. باری سپاهیان آرام حمله آوردند، دخترکی را از سرزمین اسرائیل به اسارت گرفتند و او کنیز زن نعمان شد. روزی دخترک به بانوی خود گفت کاش سرورم نزد نبی که در سامره می بود کاش سرورم نزد نبی که در سامره می بود تا از بیماری جزامش شفا دهد. پس نعمان نزد آقای خود رفت و گفته آن دختر اسرائیلی رو به عرض او رساند. پادشاه آرام فرمود به آنجا برو، من نیز برای پادشاه اسرائیل نامه‌ای خواهم فرستاد. پس نعمان با 10 وزنه نقره، 6000 مسقال طلا و 10 دست جامعه روانه شد. نامه نیز برای پادشاه اسرائیل آورده به این مضمون. این نامه را با خادمم نعمان برای تو میفرستم تا او را از جزامش شفا بخشی. پادشاه اسرائیل به محض خواندن نامه جامه بر تن دریده و گفت مگر من خدا هستم که بمیرانم و زنده کنم که این شخص کسی است که جهت شفا از جزام نزد من فرستاده است. اینک بنگرید که چگونه برای جنگ با من بهانه می جوید. اما چون الیشع مرد خدا شنید، من تاکیدم روی این قسمته، که پادشاه اسرائیل جامه بر تن دریده، برای او پیغام فرستاده که چرا جامه خود را می دری؟ به آن مرد بگو نزد من آید تا بداند که در اسرائیل نبی هم هست. پس نعمان با اسبان و عرابه های خود در برابر خانه الیشع ایستاد. الیشع قاصدی نزد او فرستاد، گفت برو و 7 مرتبه در رود اردن خود را بشور تا بدنت شفا یابد و پاک شوی. اما نعمان خشمگین از آنجا رفت و گفت اینک فکر می‌کردم به یقین نزد من بیرون آمده نیستد و دستش را بر محل جزام حرکت داده نام یهوه خدای خود را می‌خواند و جزام را شفا می‌دهد. آیا رودهای ابانه و فرپه در دمشق از تمامی آبهای اسرائیل نیکوتر نیستند؟ آیا نمی‌توانستم برای پاک شدن در آنها تن بشویم؟ پس برگشت و خشمگین از آنجا رفت. اما خادمش نزد او آمده او را گفت ای پدر ما، اگر آن نبی تو را به انجام کار بزرگی فرا می‌داد، آیا چنین نمی‌کردی؟ اینک فقط فرموده است تن بشویی و پاک شد. پس او رفت و همان گونه که مرد خدا گفته بود 7 مرتبه در رود اردن فرو شد. آنگاه بدنش شفا یافت و همچون تن پسر بچه‌ای پاک و تازه گشت. آنگاه نعمان با همه مردانش نزد مرد خدا بازگشت و آمده در حضور او ایستاده و گفت اینک می‌دانم که در تمامی زمین جز خدای اسرائیل خدایی نیست. حال استدعا می‌کنم از خادمت هدیه بپذیری.
اما نبی پاسخ داد به حیات خداوند که در حضورش ایستادم سوگند که هیچ هدیه‌ای نخواهم پذیرفت. نعمان اصرار کرد ولی الیشع نپذیرفت. نعمان گفت حال که نمیپذیری رخصت ده، دو بار قاطر از خاک این مکان به بنده‌ات داده شود، زیرا از این پس بنده‌ات جز به یهوه به خدای دیگر قربانی تمامسوز و هدایا تقدیم نخواهد کرد. اما خداوند بنده‌ات را به سبب این خطا ببخشاید. من یک بار دیگه رو میخونم. جز به یهوه به خدای دیگر قربانی تمامسوز و هدایا تقدیم نخواهد کرد. یه چند لحظه سرهای خودمون رو خم کنیم، دعا کنیم. خداوند عزیز تو رو شکر میکنیم. خدای دوست داشتنی ما تو رو شکر میکنیم. ممنون تو هستیم برای اینکه تو زنده هستی، تو با ما هستی، نگاه تو با ماست ای خداوند. مرسی که تو خدای شفا دهنده هستی. مرسی که تو خدای بی‌نظیر هستی. خدایی هستی که امروز نگاهت بر ماست، چشمانت بر ماست، بر زندگی های ما. امروز تو خدایی هستی که قادری ما را همچون نعمان شفا بدی، ما را آزاد بسازی، ما را پاک بسازی ای خداوند عزیز. هللویا. تو رو شکر میکنیم که تو امروز در میان قوم خودت، در خانه خودت ساکن هستی. امروز دعای من اینه که از طریق کلامت ما رو و این جمع رو برکت بدی. خداوند امروز عزیزان من رو آماده بساز تو امروز نه از انسان بلکه تو خدایی که پیام داری از صدای زیبای تو و از صدای دلنشین تو بشنوم. به نام عیسی مسیح ما رو و این جمع رو برکت بده. آمین. خدا شکر عزیزان. من گشتم داشتم فکر میکردم که چقدر خوب میشه که وقتی که یک پیامی رو میاریم راجع به شخصیت‌هایی که صحبت میکنیم معنی اسامی رو هم به شما بگم. برای اطلاع به شما بگم که معنی اسم نعمان به نام زیبا و به خوبی شکل گرفته است. وقتی که نگاه میکنیم این نویسنده این داستان به چه زیبایی شخصیت نعمان و زندگی نعمان رو به تصویر میکشه. نعمان همونطور که خوندیم سردار لشکر پادشاه سوریه بود. در کلام نوشته پادشاه ارام بود. نعمان یک مردی بزرگ، یک مردی جنگاور، یک مردی دلاور، یک شخصیتی بود که برای خودش، برای مردم زمان خودش بسیاری قهرمان بزرگ بود و یک شخصیت بسیار معروف در زمان خودش بودش. ولی نویسنده میگه که این شخص بزرگ، این شخصی که دلاور بود، پیروزی‌های عظیمی برای سوریه آورده بود، لشکر بسیاری رو تربیت میکرد، فرمانده لشکر بود، پادشاه این سردار بودش که ولی از جذام رنج می‌برد. از جذام رنج بود و وقتی که نگاه میکنیم در اون زمان هیچ راه حلی برای درمان جذام نبود. اگر اشتباه نکنم جذام به مرور زمان پوست بدن انسان رو سفید میکرد و آروم آروم تمام این بدن رو در بر میگرفت و باعث میشد که حتی این بدن حساسیت پوستی خودش رو از دست بده و به چقدر این جذام خطرناک بودش. به خاطر که وقتی که حساسیت پوستی رو از دست میداد حتی میتونست خیلی راحت به بدنش آسیب برسونه. در کلام ننوشته و نمی‌دونید که چند وقت این نعمان، این سردار لشکر پادشاه سوریه چقدر در این بیماری بود، چقدر در این رنج بود، چقدر در این سختی بود. یک شخصیت معروف تمام میتونستن نعمان رو ببینن که این از جذام داره رنج میبره. اینه که آیا تلاشی کرده بود برای اینکه بتونه از این بیماری بیرون بیاد؟ کتاب چیزی نمی‌نویسه ولی یک شخصیت بسیار جالبی در این داستان برای من هستش. یک کنیزی زن نعمان رو میکرد و این شخص از اسرائیل به اسارت گرفته شده در جنگ که بین اسرائیل و سوریه بود. جالب عزیزان، این دختری که به اسارت گرفته شده بود، این دختری که در خانه نعمان کنیزی زن او رو میکرد، میدید که اربابش از این جذام رنج میکشه، سختی داره. میگه یک روز به خاتون خودش گفتش که ببینم که سرور من، پادشاه من از این جذام رنج میکشه. من یک چیزی میدونم، در اسرائیل یک نبی هست که او قادر
جذام سرور منو شفا بده. اون میتونه که جذام سرور منو شفا بده. در این داستان میبینیم که وقتی که زن نعمان به نعمان میگه که کنیز من اینطور میگه، نعمان با 10 وزنه، اینجا نوشته که نعمان با کیسه از طلا و نقره نزد این الیشا میره که این نبی او رو شفا بده. یه چیزی برای من خیلی جالب بود، شاید تو این داستان که خوندیم شما متوجه شدیم. وقتی که نعمان به نزد الیشا میره، الیشا به جایی که با روی باز، نعمان شخص کمی نبودش، یک شخصیت بسیار بزرگی بودش، پیروزی‌های عظیمی برای سپاه خودش آورده بود. یک شخصیتی بودش که وقتی که مردم به اون نگاه میکردن سر تعظیم فرود میآوردن. ولی الیشا، این مرد خدا، نبی خدا، وقتی که شنید نعمان پشت در خانه او ایستاده، به جای که خودش بره با روی باز از نعمان استقبال کنه، کلام خدا میگه که الیشا قاصدش رو میفرسته، برو تو به نعمان این پیام من رو بده. فکر میکنم چرا واقعا الیشا به جای که خودش بره جلو، به جای که خودش پذیرای نعمان باشه، به جای که خودش تعجب کرد، میگه که من منتظر بودم تو بیای دست بر جذام من بکشی، بر پوست من رو لمس کنی، نام یهوه خدای خودش رو اعلام کنی و من در دم از جذامم پاک بشم. ولی تو چه کسی رو نزد من فرستادی؟ یک خادم کوچکت رو، یک قاصدی که بر من اصلا گفت و صحبت کردن و مکالمه اصلا در جایگاهی نیست که اون بیاد به من بگه الیشا میگه برو خودتو در رود اردن 7 مرتبه شستشو بده و از جذام پاک خواهی شد. نعمان واقعا خشمگین شده بود، چون وقتی که نگاه میکنیم عزیزان، رود اردن خیلی رود تمیزی نبودش و نعمان خودش تعجب میکنه که چرا الیشا میگه بابا در رود اردن، مگه رودهایی که نزدیک خود شهر من هست، یعنی از این اردن بهتر نبود؟ چرا الیشا این برخورد رو با نعمان میکنه؟ چرا رود اردن؟ چرا بعد نعمان میرفت در رود اردن، رودی که مهم نبود، رودی که تمیز نبود، رودی که شفاف نبود، رودی که مردم تمام میتونستن نعمان رو ببینن. یک پادشاه بزرگ خودش رو بره 7 مرتبه در رود اردن بشه. آیا واقعا شفا پیدا میکنم؟ آیا واقعا از این جذامم پاک میشم؟ آیا واقعا میتونم به این مرد خدا الیشا، این نبی خدا اعتماد کنم؟ چطور ممکنه؟ من اگه جای نعمان بودم، قطعا البته نعمانم همین کارو کرد. میگه که خشمگین شد، در راه خودش رو کشید رفت. من اصلا این رو نمیخوام، بهتره با همین جذامم باشم. ولی این داستان شخصیت‌های بسیار معروفی داره که من خیلی خوشم اومد. از یک خادمه کوچک، از یک کنیز کوچک شروع شد و دوباره برگشت به خادم خود نعمان. میگه خادم خود نعمان رفت نزد به نعمان، گفت پدر من بیا به این مرد خدا، به این الیشا نبی، به این کسی که به تو گفته که شفا خواهی، چون الیشا قول داده بود که اگه این کار بشه قطعا نعمان شفا پیدا خواهد کرد. و میگه وقتی که رفت به اربابش گفتش که بیا برو این کار انجام بده، مطمئنم که تو شفا پیدا خواهی کرد. ولی چرا رود اردن؟ چرا الیشا به نعمان گفت برو در رود اردن؟ چرا باید رود اردن رو انتخاب کنی؟ عزیزان، معنی رود اردن من دیشب داشتم در می‌آوردم، به این معنی کسی که فرو می‌رود، کسی که باید خودش رو داخل این، یعنی جایی که باید کوچیک بشه، جایی که باید فروتن بشه، جایی که باید بشکنه. شما داستان تعمید عیسی از دست یحیی رو می‌دونید. عیسی در چه رودی تعمید گرفت؟ در رود اردن تعمید گرفت. او که شاه شاهان بود، او که رب الارباب بود، او که خدای خدایان بود، این ردای شاهیش رو از تن به در آورد و اومد خودش رو خار کرد، خودش رو کوچیک کرد و رفت به دست یحیی در رود اردن، جایی که باید فرو میرفت تعمید گرفت. بعد از اون بود که میبینیم که صدای زیبا از آسمان عیسی مسیح رو فریاد میزنه. روح القدس همچون کبوتر بر شونه‌هاش میشه، میگه این است پسر محبوب من که از او خوشنود هستم، این است فرزند محبوب من که از او خوشنود هستم. عیسی مسیح معجزات انجام نداد، عیسی مسیح مرده رو زنده نکرد، عیسی مسیح شفاها رو جاری نکرد. قبل از تمام معجزاتش خداوند به او گفتش که تو پسر محبوب من هستی که از تو خوشنود هستم، چون خودش رو خالی کرد، خودش رو فروتن کرد، خودش رو در داخل این اردن فرو برد. امروز اگه میخوای که خدا من و تو رو مثل عیسی به غایت سرافراز کنه،
باید فروتن بشیم و در رود اردن. امروز اردن من و تو کجا هستش؟ امروز خداوند چه پیامی رو برای شما داره؟ من کل مطلبی که میخوام به شما اینو بگم، در فروتنی همیشه برکته، در فروتنی همیشه شفاست. خداوند شخص فروتن رو بلند خواهد کرد و امروز خواهدم اگه ما بخوام که مثل نومان از جزاممون پاک بشیم، آخر داستان وقتی که شما میخونی اینطور تموم نمیشه. نومان هم از جزامش پاک شد و هم گفت تنها الان دانستن که تنها در یک نام، تنها نام یهوه خدای اسرائیل، پادشاه اسرائیل، هم شفاست، هم پیروزیه، هم معجزاته. اون خدایی که قادر تمام ابرصان رو طاهر کنه. امروز من میخوام به کل پادشاهی خودم اعلام کنم تنها در این یک نام نجات هستش. کلیسای کایسری، امروز من و تو نام عیسی رو خیلی خوب میشناسیم. هر هفته به خانه او میان، هر هفته به کلیسای او میان، نام او رو میپرستیم، نام او رو صدا میزنیم. ولی چقدر به قدرت عظیم این نام باور داریم؟ چقدر واقعا میدونیم که خدا قادره تمامیت زندگی ما رو عوض کنه، تمامیت وجود ما رو عوض کنه. کلیسا امروز اگه نری در این اردن، خداوند من و تو رو بلند نخواهد کرد. اگه نری در این اردن، اجازه که زیر دستان زورآور او فروتن بشه، او ما رو بلند نخواهد کرد. این از فرزند محبوبم که از او خوشنود هستم. الیشع به قاصدش گفت برو به نومان بگو در رود اردن 7 بار خودتو شستشو بده. نومان مجبور که این لباس پادشاهیش رو، این تمام این قدرتش رو، تمام این معروفیتش رو، تمام این عظمتش رو دونه بدونه به در بیاره و اوریان در رود اردن بده. تمام چشم‌ها کلیسا داشت نومان رو میدید، تمام مردم نومان رو میدیدن. به شما ابتدای صحبتم گفتم یک شخصیت معروف در دوران خودش بود، کسی که جلوی نومان بلند و پاشو میشدن، ولی نومان مجبور دونه بدونه این ستاره ها رو از روی شونه هاش برداره، لباس رزمش رو دراره، این سلاحش رو بذاره کنار، اسلحه‌اش رو بذاره، شمشیر و نیزش رو به زمین بندازه، دونه دونه تمام این لباس رو در زیر رود اردن خودش رو شستشو بده. نه فقط پاش رو بذاره، بلکه تمامی بدن خودش رو بعد در رود اردن فرو می‌برد. الیشع بهش پیغام داد در رود اردن برو خودت رو زیر این رود اردن ببر. خدا میخواد تو رو از جزامت شفا بده. خدا میخواد که تو رو از زندگیت نجات بده. خدا میخواد تمام دردها و مرضهای تو رو برداره. ولی امروز پیام من برای تو نه، در رود اردن، زیر اون رود اردن فروتنانه خودت رو ببر. وقتی که نگاه میکنیم همینطوری نبوده که نومان فقط پاشو در این رود اردن میذاشت. تمام بدن نومان باید داخل این رود اردن میرفت. تمام جاهایی که جزام بود باید دست میکشید. شاید مردم بیرون فقط صورت نومان رو دیده بودن که جزام داره. شاید مردم فقط دستای اون رو دیده بودن، چون با لباس رزمش، با اون لباس جنگش، با تمام اون کلاه شاهیش و تمام اون لباس نظامی که داشت، خودش رو زیر این لباسهای نظامی مخفی کرده بود، جزامش رو، گناهش رو مخفی کرده بود. ولی الیشع این مرد خدا، نبی خدا، به نومان گفت دونه دونه این لباسا رو در بیار، خودت رو روبروی مردم نگه دار، عریان، بذار که مردم بدن تو رو ببینن. قطعاً 100% هیچ کسی به غیر از کسانی که به نومان نزدیک بودن یا همسر اون کامل بدن اون رو ندیده بود. ولی الیشع میدونست داره چی میگه. شفا نومان 2 راه داشت. من وقتی که این داستان رو میخوندم فکر کردم نومان 2 راه داره. یا به جواب مرد خدا لبیک میگه، از جزامش به کلی شفا پیدا میکنه، یا تا به آخر از این جزام درد خواهد کشید، به خاطر اینکه رنج میبرد. جزام طوری بودش که تمام بدن اون رو از بین میبرد، تمام بدن اون رو صفر میکرد و دیگه هیچ حسی در بدن نمیمون. وقتی که کسی که به جزام، بیماری جزام داره، هیچ حسی در بدنش نمیموند، هیچ چیزی در بدن نبود. خیلی ممنونم. ولی الیشع وقتی که به نومانی پیام رو داد و نومان اطاعت کرد، پشت اطاعت نومان برکت بود. کلیسا اگه با این یک کلام از اینجا بری، خیال من راحت خواهد شد. اگه میخوای خدا تو رو برکت بده، اگه میخواد نور خودش رو در زندگی تو تابان سازد، اگه میخواد تمام دردها، تمام بارها، تمام مرضها، تمام بیماریها، تمام مشکلات تو رو برداره،
و به تو قوت بده. تنها یک راه هست، زیر دستان زورآور مسیح فروتن بشیم، خودمون رو بشکنیم، خودمون رو خالی کنیم. تو فیلیپیان باب 2 هستش، میگه که او که خدا بود، او که پادشاه بود، آسمان رو با تمام زیبایی و جاه و جلالش رها کرد، خودش رو خالی کرد، این ذات غلام رو پذیرفت، به شباهت آدمیان درآمد و چون در سیمای بشری یافت شد، تا مرگ بر صلیب، این خدای قادر مطلق ما مطیع گردید و خدا او رو به غایت سرافراز کرد و نه تنها سرافراز کرد، بلکه نامی به تو بخشید که هر زانویی به نام عیسی مسیح خم شود و هر زبانی اقرار کند که او خداوند است برای جلال نام پدر. هر زبانی فروتنی عیسی مسیح وقتی که این ردای شاهیش رو از تنش به در آورد، رفت روی زمین، به صورت من و تو در اومد، خداوند نام او رو به غایت سرافراز کرد و روزی در برابر زانوان این خدا تمام زانوها خم خواهد شد و هر زبانی اقرار خواهد کرد که او خداوند ماست، برای اینکه خدای پدر جلال پیدا کند. اگه نامان به صدای خادمش گوش نمی‌کرد، شما تصور کن نامان کسی بود که خودش به مردم حکم میداد، خودش به مردم فرمان میداد، خودش به مردم دستور میداد که چیکار کنن، ولی امروز به خاطر اینکه از این جزامش آزاد بشه، به یک خادمه کوچکش، کنیزه که از اسرائیل به اسارت گرفته شده بود، صدای رو گوش کرد. وقتی که رفت در خونه الیشع، به سخن چه کسی گوش کرد؟ قاصد الیشع. و این نعمانی رو میخوام به شما بگم شخصیت، چرا این رو دارم بهتون میگم؟ چون این مرد خودش رو فروتن کرد، خودش رو شکست. حالا بعضی وقتا من خودم رو میگم، وقتی که به یک جایی میرسیم، به یک مقامی میرسیم، نه اینجا در دست من هستش، منم که ریاست میکنم، منم که تصمیم میگیرم، منم که اعلام میکنم. خداوند من رو برکت نخواهد داد اگه مرتب این رو اعلام کنم. خداوند شخصی رو برکت خواهد داد، مثل نعمان که به صدای خادم خودش گوش کرد. ای پدر ما، وقتی خادمش رفت به نعمان واقعا خشمگین شد. برای نعمان کسر شأن بود، برای نعمان یک توهین بود، یک توهین بسیار بزرگ. چطور ممکنه مرد خدا الیشع نیاد جلوی این سردار بایسته، نیاد یک ضیافت شاهانه برای این سردار؟ نعمان مسافت‌ها، کیلومترها، ساعت‌ها طول کشیده بود، از سوریه به اسرائیل اومده بود، ساعت‌ها. حالا چطوری با 10 وزنه و طلا و نقره و جامعه برای اینکه بیاد نزد الیشع مرد خدا؟ حالا بالاتر از این، پادشاه سوریه برای پادشاه اسرائیل نامه‌ای نوشته بود که من خادم خودم نعمان رو میفرستم، تو این رو شفا بده. ولی الیشع چطور برخورد میکنه؟ الیشع نیامد نزد نعمان میتونست یا انتخاب کنه یا برگرده. امروز پرسش من از تو اینه، لعنت و برکت پیش روی تو گذاشته شده، شفا و بیداری و آزادی و اسارت جلوی من و تو گذاشته شده، کدوم رو انتخاب میکنی؟ کدوم رو برمیداریم؟ نعمان انتخاب کرد، نعمان خودش رو خوار کرد عزیزان، خودش رو کوچک کرد، خودش رو فروتن کرد، خودش رو شکست. به این کسانی که زیر دست نعمان میتونست توجه نکنه. وقتی که الان خدا میگه رفت پیش پادشاه سوریه، پادشاه ارام گفتش که یک کنیزکی در خانه من هست که کنیز زن منه، زن منو خدمت میکنه. اون گفته در اسرائیل یک نبی هست که قادر شفا بده. یعنی به صدای این کسی که کوچک هست گوش کرد، توجه کرد و رفت و شفا جاری شد. امروز خدا میخواد که شفا رو تو زندگی تو بیاره. امروز خدا میخواد برکات رو تو زندگی تو بیاره. امروز خدا میخواد که تو رو بلند کنه، تو رو برکت بده. ولی اگه امروز ما اجازه ندیم که خداوند ما رو بشکنه، برکت رو دریافت نخواهیم کرد. بعضی وقتا ما میگیم خدای ما رو برکت بده، خدای زندگی من رو عوض کن. خدا میگه بیا جلو، من با تو کار دارم. میخوای تو رو برکت بدم؟ میخوای که زندگی تو رو تغییر بدم؟ میخوای که تمام برکت آسمان رو به تو بدم؟ اول بعد یه کاری کنم، بعد تو رو بشکنم، تا شکسته نشی، تا فروتن نشی، تا خرد نشی. من تو رو سارا بلند نخواهم کرد تا این سارا شکسته نشه، تا این انسانیت کهنه سارا عوض نشه، تا این سارا تغییر نکنه، تا این سارا با فروتنی در حضور من نیاد. من این سارا رو برکت
نخواهم داد. امروز این پیام برای همه ما هستش. خدا میخواد که ما رو در این کلیسا برکت بده، ولی امروز یک چیزهایی مانع هستش، یک چیزهایی در زندگی ما هستش که باید برداشته بشه. وقتی که به این داستان نگاه میکنیم عزیزان، شاید از یک طرف به نومان کار ساده‌ای گفته بود بشه، برو تو رود اردن 7 بار خودت رو شستشو بده. شاید از ذهن ما کار ساده‌ای بود، ولی به نظر من یک بی‌احترامی بسیار بزرگ به نومان بود. برای یک شخص بزرگ، برای یک شخص بزرگی بی‌احترامی بود. حتی این نبی نیومد، این خادم کوچیکش رو برو این پیام من رو بده. تو امروز پیام آفرنده باش برای نومان. نومان کسی هستش که با طلا و نقره، با لباس‌های گران قیمت نزد الیشا اومده تا به این هدیه بده. میگه نمیخوام ببینمت. قاصد آمد. حتی الیشا به خودش اجازه نداد بیاد پایین. و امروز نومان رو میبینیم که هیچ راهی جزی نداشت که غرور خودش رو فروکش کنه، به رود اردن بره، 7 بار خودش رو شستشو بده. و کلام خدا میگه بعد از اطاعت نومان، بعد از شکسته شدن نومان، بعد از فروتنی نومان، بعد از اینکه به صدای اینها گوش کرد، تن او مثل یک تن پسر بچه شدش. 7 بار در رود اردن خودش رو شستشو داد. این داستان درباره واقعا این نوشته شده که چقدر من و تو در زندگی شخصی خودمون، در زندگی روحانی خودمون این پرچم فروتنیمون رو بالا نگه می‌داریم. امروز خدا میخواد که ما رو در این کلیسا، در زندگیمون شخصای فروتن بسازه. اگه امروز میخوای زندگی تو مبارک بشه، امروز اگه میخوای که زندگی تو پر از برکت باشه، تنها یک راه هست. اجازه بدیم که خداوند ما رو از خودمون، از منیتامون خالی کنه و ما رو بشکنه. آمین؟ آمین. نومان سردار لشکر پادشاه آرام، به شما گفتم شخصی که پیروزی‌های عظیم آورده بود، بیشتر جنگ‌ها رو برنده شده بود، برای خودش یک شخص بسیار بزرگی بود، یک شخصی بودش که زیر دستانش نوکران خدمت می‌کردن. خودش میگفت، اعلام می‌کرد تمام باید روبروی نومان می‌ایستادن، میگفت همه بشنن، همه باید می‌شستن، ولی خودش در این داستان به صدای چه کسانی گوش داد؟ یک خادمه کوچک، قاصد الیشا، خادم خودش که خدمت نومان رو میکرد. نومان مجبور شد به خاطر اینکه خداوند او رو از این برص شفا بده، طاهر بسازه، باید خودش رو میشکست. دیگه نیازی نداشت که نومان با اون لباس جنگش، با اون لباسی که پر ستاره بود، من مثال ستاره رو به شما میزنم چون الان برای ما این واضح تره، نه با مجبور دونه دونه تمام اینها رو از تنش به در بیاره. امروز من و تو هم باید دونه دونه این لباس ها رو از تنمون به در بیاریم. خدا قصد داره و خدا هدفشه که من و تو رو در زندگیمون برکت بده. خدا میخواد که زندگی تو رو تغییر بده. هدف خدا برکت دادن زندگی ماست. هدف خدا بلند کردن زندگی ماست. هدف خدا اینه که زندگی من و تو رو دگرگون کنه. خدا تصمیم گرفته که من و تو رو برکت بده. ولی امروز او سر جاشه. به خاطر همین ابتدای صحبتم به شما گفتم او خدایی که تغییر نمی‌کنه، در او هیچ سایه مکری نیستش. یعقوب این رو میگه، در او هیچ تاریکی نیستش. و امروز این خدا تصمیم گرفته که تاریکی‌های زندگی من و تو رو به نور تبدیل کنه. ولی یه چیزایی مانع هست، چیزایی جلو هستش، این چیزایی جلوی دست و پای ما رو بسته، پیچیده و اجازه نمیده که ما آزاد بشیم. اما یه چیزی بعضی وقتا غرور ما هستش، اون منیت‌های ما هستش. خدا میگه بشکن. تصمیم دارم این تو رو برکت بدم، میخوام که زندگی تو رو تغییر بدم، ولی این غرور تو مانع از برکات من شده، مانع از این شده که زندگی تو رو تغییر بدم. ما باید خودمون رو بشکنیم مثل عیسی. من وقتی که این دوتا رو میذاشتم در کنار هم، وقتی که اون گفت به الیشا برو رود اردن، خود نومان تعجب میکنه. توی داستان میگه که چرا رود اردن؟ چرا منم در رودایی که تو دمشقه اون رودها بزرگتره، اون رودا با شکوه‌تره، اون رودا تمیزتره، چرا اردن آخه؟ خودش تعجب میکرد. من میخواستم که ویدیویی از رود اردن برای شما نشون بدم، دیگه فرصت نشد که برای تیم مدیایی رو بفرستم. دیشب یهو به ذهنم رسیدش. رودی هست که خیلی هم رود جالبی نیست، ولی خدای من و تو، شاه شاهان ما،
عیسی مسیح دقیقاً در وقتی که نگاه میکنیم به کتاب یوشع نسل دوم بود. وقتی که موسی فوت کردش، تمام اداره و رهبری قوم اسرائیل به دست چه کسی سپرده شد؟ یوشع نبی. یوشع خادم موسی بود. تمام کارهای موسی رو نگاه میکرد یوشع. همه چیز، هر کاری که موسی میکرد انجام میداد. ولی یه چیزی در شخصیت یوشع دوست دارم. وقتی که موسی در خیمه اجتماع بود و مشغول دعا بود، برای خدا، برای مردم اسرائیل نزد خدا شفاعت میکرد، ساعتها در اونجا میشست. یک چیزی در شخصیت یوشع دوست دارم. وقتی که موسی خیمه اجتماع رو از خیمه اجتماع میومد بیرون و دعاش تموم میشد، کلام خدا میگه یوشع میموند در اونجا. یوشع هنوز ساعتها میموند، با فروتنی در اون خیمه بود که خداوند او رو ملاقات کنه. وقتی خدا این شخصیت یوشع رو دید، به موسی گفتش که خادم تو قوم مرا تا کنعان رهبری خواهد کرد. ولی در این مسیری که به کنعان برسن، از اسرائیل تا به از مصر تا به کنعان برسن، روبروی اونها یک رودی قرار گرفت. یک رودی بود که اینها وقتی که وارد این رود شدن، چطور از این رود عبور کنیم، چطور از این رود بگذریم. کتاب یوشع باب 3 هستش. چطور از این رود ما عبور کنیم؟ اون رود اردن بود، رود فروتنی بود، رودی که باید در اون فرو میرفتن، رودی که باید میشکستن. وقتی که قوم اسرائیل فروتن شدن، وقتی که قوم اسرائیل اول کلام خدا به یوشع پیغام داد، برو کاهنین رو بفرست با فروتنی، نوک پاشون در این رود بزنم. من امروز به بزرگ ساختن تو در میان قوم خودم یوشع میخوام که یک کاری انجام بدم. نوک پای کاهنین بخوره، این رود شکافته خواهد شد، این رود باز خواهد شد. چون از همین رودی که کثیفه، از همین رودی که خیلی به چشم نمیاد، من امروز جلالم آشکار میکنم. قوم من پشت سر کاهنین حرکت خواهند کرد. و کلام خدا میگه رود اردن شکافته شد، مثل همون رود به حلقلزم که در زمان موسی اتفاق افتاد. امروز من و تو باید بشکنیم، من و تو باید شکافته بشیم تا خداوند ما رو برکت بده. پس ببینید که این رود اردن در کلام خدا چقدر رود مهمی هستش. خداوند ما تعمید گرفت. نعمان از جذامش، از برسش که رنج میکشید، درد داشت. برای نعمان کسرشن بود. نعمان آزاد شد. برای نعمان خیلی عزیزان کار ساده نبود. روبروی مردم همه شاید میگفتن نعمان زده به سرش، یا شاید وقتی که برای مرتبه اول، دوم، سوم، چهارم هنوز این برسان روی تنش می، تمام این لکه‌های سفید رو میدید. خدای آبروی منو نبر، چه اتفاقی داره میفته؟ آیا واقعا از جزامم شفا پیدا خواهم کرد؟ آیا واقعا از جزامم خیلی آسون نبود؟ از اون 7 مرتبه از فرق سر تا نوک پای نعمان باید داخل این رود که باید فرو رفت و خداوند نعمان رو از جذامش شفا داد. خداوند نعمان رو از جذامش آزاد کرد. دیگه نعمان اون سردار لشکر نبود. دیگه نعمان اون سردار لشکر پادشاه سوریه نبود. نعمان شخصی بود که در اسرائیل 2 چیز رو یافته بود. اول شفا رو یافت و بعد با خدای زنده یهوه خدای اسرائیل ملاقات کرد. داستان به این زیبایی تموم شد. عاشق این قسمتشم که میگه الان دانستم، الان متوجه شدم خدای اسرائیل خدای شفا دهنده است. خدای اسرائیل خدای پیروزی هاست. تنها خدا به غیر از خدای اسرائیل وجود نداره. نام این یهوه بلند کرده بشه، تمام جلال از آن این خدای ما باشه. و امروز کلیسا این خدا قادره درد منو، جذام من رو، بیماری های من رو، مشکلات من رو، تمامیت زندگی من رو شفا بده. چون نه فقط شفای ما نیاز داریم در زندگیمون خدا ما رو شفا بده، نه فقط از بیماری. ما باید از اسارت هامون آزاد بشیم، ما باید از گناهمون پاک بشیم. معنی جذام میدونی یعنی چی؟ اما یک بار اگه اشتباه نکنم راجع به این 7 جذامی اینجا پیام بود. یعنی گناه باید از غرور یکی از گناهانی که شیطان با اون ما رو میکوبه روی زمین و هلاک خواهد کرد. و خدا میخواد که ما رو از این غرور آزاد بسازه. خدا میخواد که این کلیسایی باشه که در فروتنی نام مسیح رو اعلام میکنه. در این داستان میبینیم که نعمان خودش رو چطور خم میکنه در برابر افرادی که چشم به چشم نعمان دارن نگاه میکنن. خادمایی که زیر دست نعمان بودن داشتن میدیدن این حرکت نعمان رو در رود اردن. میده من یک کتابی هست، کتاب البته به انگلیسی مردان
مردان کتاب مقدس وقتی که اینو میخوندن راجع به شخصیت نعمان نوشته شده بود، اینها به روایت خودشون نوشته بودن که نعمان کاملا باید خودش رو در این آب اردن غوطه بر میکرد، نه فقط میرفت داخل میومد، تمام باید روی بدن خودش، روی پوست خودش از سر تا پا تمام این آب رو میریخت، تمام این آب رو میگردی خودش رو در این آب کاملا میبرد جلوی دید همگان. شخصی که وقتی که اسم نعمان می اومد لرزه به اندام همه می اومد. شخص بزرگ بود، شخصیت کمی نبود، پادشاهی پیروزی‌های بسیاری آورده بود، ولی این مرد چطور شکست؟ و امروز خداوند نعمان رو بلند کرد نزد آقای خودش، نزد کنیز خودش، نزد کنیز همسرش، نزد قاصد الیشع و نزد خادم خودش و نزد قوم اسرائیل. تمام مردم اسرائیل می‌دیدن میشینن که این نعمان کسی بودش که در اسرائیل در بین جنگ سوریه و اسرائیل رفته بود این کنیزه رو آورده بود. یک شخصی بودش که برای خودش کسی بود. جلوی دید همه نعمان خودش رو شکست، نعمان خودش رو فروتن کرد. اطاعت نعمان باعث شد که یک معجزه بزرگ در زندگی نعمان به وجود بیاد. به جای بودن یک مرد مغرور تبدیل به یک مرد فروتن شد، تبدیل به یک سردار فروتن شدش و اطاعت او باعث شد که خدای حقیقی رو بشناسه. نمیدونم در میان من و شما چند نفر هستیم که ما خدای حقیقی رو میشناسیم. شاید از عزیزان پرستش خواهش کنم که بیسین اینجا. نمیدونم که چند نفر هست با این خدای زنده و حقیقی آشنایی داریم. چقدر با او آشنایی داریم؟ اطاعت نعمان باعث شد که چشمان نعمان باز بشه. امروز میخوام که یک بار دیگه اگه میشه سر پا بیستیم. وقتی که بچهای پرستش دارن شروع میکنن به نواختن، خواهش میکنم یه چند لحظه چشمان خودتون رو ببندین، به وعده خدا فکر کنین. هللویا، هللویا خداوند. شاید امروز من و تو هم مثل نعمان نیاز داریم که شکسته بشیم. من و تو هم امروز نیاز داریم که خودمون رو بیاریم پایین با فروتنی. نعمان چه راهی رو انتخاب کرد؟ نعمان چه راهی رو انتخاب کرد؟ نعمان چه پیامی رو شنید؟ هللویا، هللویا. امروز تو چه راهی رو انتخاب میکنی؟ امروز تو چه راهی رو میری جلو؟ کلیسم تو چشمان تو به من فکر کن. آیا تو هم میخوای که از جزامت پاک بشی؟ امروز جزام ما چیه؟ گناه ما چه چیزی هست؟ با فروتنی میگه نزد این یهوه به گناهانمون اعتراف کنیم. میگه اصول ما میگه اونی که بپوشانه سرافراز نخواهد گردید. اونی که گناهش رو مخفی کنه مثل زیر لباس نعمان، زیر ردای نعمان، زیر تمام اون سلاح نعمان خودش رو جزامش رو مخفی کرده بود. خداوند میگه اون سرافراز نخواهم کرد. اما هر کسی که اینو برداره، آشکار کنه، اعلان کنه، خداوند میگه به غایت اون رو سرافراز خواهم کرد. زندگیش رو تغییر خواهم داد، اون رو برکت خواهم داد. هللویا، هللویا. یهوه خدای اسرائیل، ما رو ملاقات کن، بر ما تفقد کن، بر ما رحم کن خداوند. اگه چیزی آسان به دست و پای ما پیچیده، امروز خداوند قدرت ما رو از ما گرفته که نمیتونیم درست در این مسابقه‌ای که برای ما مقدر شده بدویم. خداوند بیا اینها رو جدا کن از ما. خداوند بیا انسانیت کهنه رو از ما بردار، ما رو به دور بنداز ای خداوند. این غرور ما رو، این منیت‌های ما رو خداوند، این خودنمایی‌های ما رو خداوند به زیر این اردن فرو ببر خداوند، به نام عیسی مسیح. هللویا، به نام عیسی مسیح خداوند فرو ببر به اسم عیسی مسیح در زیر این رود اردن تمام این ضایعات ما رو، سیاهی‌های ما رو، تلخی‌های ما رو، کثیفی‌های ما رو خداوند بردار. خداوند دنبال اسم و شهرت نباشیم، دنبال مقام نباشیم. خداوند دنبال این نباشیم که کیلمان چی میگه، بلکه در پی این باشیم که تو ما رو خطاب میکنی. ای فرزند من، از تو خوشنودم. به نام عیسی مسیح
هاللویا هاللویا. انتظار روی تو چهرت را بنما آرزوی قلب من عیسی در انتظار روی تو چهرت را بنما آرزوی یک بار دیگه در انتظار روی تو ایشون از بیماری سرطان رنج می‌برد. تقریباً اگه اشتباه نکنم تا 2 سال پیش ایشون در بستر این بیماری بودن. بسیار سخت بود براشون. شیمی درمانی پشت شیمی درمانی بسیار سخت بود. در حین اون سختی، در حین اون درد این شروع نوشت: در انتظار روی تو هستم، مشتاقم که در آسمان تو رو ملاقات کنم. اگه جانم رو هم از تو از من بگیری، باز هم این سرود از زبان من خواهد بود و اون سرود حمد من خواهد بود. بیتا 2 ساله در خداوند خوابیده و امروز این سرود برای من تو پیام باشه. شخصی که در بستر بیماری بود این سرود رو اعلام کرد: تو رو حمد میگویم حتی اگه جزام داشته باشم، سرطان داشته باشم، زمان سختی ها در من حمله کنه، تو رو حمد خواهم گفت. آمین. یک بار دیگه در انتظار روی تو. انتظار روی تو خدا به چهرت رو به من بنما. آرزوی قلب من عیسی در انتظار روی تو. در انتظار روی تو چهرت را بنما آرزوی قلب من عیسی دستگویم خداوند
finishing the meeting. یک چیزی رو داشتم احساس می‌کردم در حین اینکه داریم جلسه رو تموم می‌کنیم. James 1. God put a verse on my heart, and I know that God wants to do something in your life this week. خدا اگه کلامی رو در قلب من گذاشت و باور دارم که امروز اینو میخواد به شما بگه. Okay. It's in the book of James. کتاب یعقوب هستش. James in the verse 1. If you have your Bibles, you can look for it. Because the Lord wants you to do something today. خدا میخواد که شما یک کاری رو Can you بکنید. read from 22 to 25? کتاب یعقوب باب 1 آیه 22 تا 25 رو عزیزان براتون میخونم. به جای آورنده کلام باشید، نه فقط شنونده آن. خود را فریب مدهید، زیرا هر کس که کلام را میشنود اما به آن عمل نمی کند به کسی ماند که در آینه به چهره خود می نگرد و خود را در آن می بیند اما تا از برابر آن دور می شود از یاد می برد که چگونه سیمایی داشته است. اما آنکه به شریعت کامل که شریعت آزادی است چشم دوخته آن را از نظر دور نمی دارد و شنونده فراموشکار نیست بلکه به جای آورنده است او در عمل خویش خجسته خواهد بود. You know, I think that the word of the Lord was clear to us today. فکر می‌کنم که کلام خدا ببخشید شما می‌تونید لطفاً بلند شد. مرسی. We will pray right now. الان دعا کنیم. من فکر می‌کنم که کلام خدا برای ما واضح هستش. The word of the Lord was very clear to us today. و امروز خیلی کلام خدا صراحت داره And واسه God ما. wants you to go home with blessing. و خدا می‌خواد که شما با برکت به But خانه if you want برید. God blessing, there's something that you need to change today. ولی اگه می‌خوای با برکت به خونه بری یک چیزی هستش که باید عوضش کنی. How can you apply the word that you hear today to your life? چجوری میتونی کلامی که امروز شنیدی و در زندگی خودت عملی کنی؟ How many of you received something from the Lord today? چند نفر از شما عزیزان از خداوند امروز یه چیزی رو دریافت کردن؟ Do you receive something? یه چیزی رو دریافت Did کردی؟ the Lord talk to you? آیا خدا با تو سخن گفت؟ So there's something that we have to change پس today. امروز یک چیزی هست که ما باید And I تغییرش don't بدیم. want you to go out of that door and you forget the نمیخوام word. از این در که میری بیرون یادت بره چی We want that the شنیدی. Lord will bless your life. ما میخوایم که خدا زندگی تو رو So برکت don't let Satan ببخشه. steal the blessing پس from you. اجازه نده که شیطان این برکت از تو And بدزده. before we go, و قبل از اینکه بخوایم بریم I want you to put in your mind, what do I have to change this دلم week? میخواد که اینو توی سرت اینو در ذهن خودت بذاری که در این هفته من چه چیزی رو باید How is تغییر the بدم. word of the Lord affecting my life today? What decision I have to do to change it? چگونه کلام خدا قراره در زندگی من تاثیرگذار باشه؟ چه تصمیمی رو من باید بگیرم؟ You got it? متوجه There شدی؟ is something that you have to do. یک چیزی هست که باید انجام I want بدی. you to do a covenant between you and God. میخوام یه عهدی رو بین خودت و خدا And you say, بندازی. Father, this is what I have to change. و بگی پدر این چیزیه که من باید And تغییرش Holy بدم. Spirit, I want you to help me و روح قدس میخوام که تو به من to کمک change. کنی. It's که not تغییر بدم. easy for me to going into the Jordan River. It's not easy for me to go into the Jordan River. برای من آسون نیستش که بخوام مستقیم وارد اون رود اردن بشم. But you need to be brave. ولی تو نیاز هستش که شجاع So we باشی. want to bless you today. میخوایم امروز برکت Are you ready? آماده هستی؟ There is blessing for you today. برکتی امروز So please raise your hands. پس لطفاً دستتو بلند کن. We want to bless your life. Father, in the name of Jesus. پدر به نام Father, we عیسی bless your church today. کلیسای تو رو برکت We می‌دیم. pray that you will look them as with grace, دعا Father. می‌کنیم که با فیض بر اونها We pray that برکت. your spirit will give them the strength that they need, Father. دعا می‌کنم خداوند اون استواری و اون هدفی که روی تو می‌خواد و We بهشون pray for ببخش. their families today, دعا Father. می‌کنیم برای خانواده‌های We pray for their finances, برای Father. چیزهایی که می‌خوان به دست We بیارن. pray for their bodies to be برای healed, Father. بدنهاشون که شفا بیاره دعا Father, in the name of Jesus, we pray that the word of today will change their lives. دعا می‌کنیم که امروز زندگیش کلام امروز زندگیشون رو عوض We pray that you will help them in the decision they made. در تصمیمایی که میخوان بگیرن تو We کمکشون declare the open heaven on their lives. دعا میکنیم آسمان تو بر In زندگی the name of Jesus, come and bless them به نام today. عیسی مسیح Come and bless them today, Father. Come and bless them today. بیا به آنها
با یک سرود شاد میخوایم تمام کنیم، ولی قبل از خوندن این سرود شاد آیا کسی در میان ما هست میخواد قلبش رو تسلیم و تقدیم این خدای زنده، خدایی که شنیدیم شفا میده؟ آمین. میگه که وقتی که شاگردان رفتن نزد یحیی گفتن این واقعا کیه؟ یحیی گفت برو که مردگان زنده، لنگان خرامان، کوران بینا، ابرصان طاهر خواهند شد. این همون عیسی مسیحه که اومده تمام اسرائیل رو شفا بده. نه فقط اسرائیل بلکه ما که امروز اینجا هستیم، او آمده، او با قدرت آمده میخواد زندگی من تو رو تغییر کنه. کی میخواد خودش رو تسلیم این خدای زنده بسپاره؟ آمین. کسی هست